کسانی که ادعا دارن ما سید هستیم در عصر ما، مثلا آقای خامنه‌ای میگه من سیدم، آقای خمینی میگه من سیدم، فلانی میگه من سیدم، یک سید میگه سید دیگر را میکشه. درسته؟ من سید نواب صفوی رفت سید احمد کسروی را کشت که این مرتد شده. آخه در بین اینا واقعا اینا سید هستن نیستن؟ من میگم من نمیدانم. درسته؟ آن چیزی که من میدانم اون ساداتی که واقعا سید بودند در زمان ائمه علیهم السلام، در بین اونا افراد ناباب کم نبود. در بین فرزندان ائمه علیهم السلام، برادرزاده های ائمه، پسر عموی ائمه، امام جعفر صادق علیه السلام را پسر عمویش زندانی کرد، توهین کرد، گفت را میکشم. خلاصه حضرت امام کاظم علیه السلام برادرش، حضرت امام کاظم علیه السلام برادرزاده‌اش، اصلا امام کاظم علیه السلام را چی کسی به کشتن داد؟ برادرزاده‌اش کشتن داد. نوای امام جعفر صادق علیه السلام، محمد ابن اسماعیل، فرزند اسماعیل، برادرزاده حضرت امام کاظم علیه السلام، قاتل امام کاظم علیه السلام. و بعد برادران امام رضا علیه السلام، کارهایی که با امام رضا علیه السلام کردن، ظلم‌هایی که به ایشان کردن و اغلبشان واقفی شدن. و بعد همچنین بگیردید این کم نیست در بین اولاد ائمه علیهم السلام، اونایی که واقعا سید بودن، در بین اونا آدمایی که واقعا کافر شدن، اونا از دین برگشتن کم نبود، زیاد نبود. و خود امام امیرالمؤمنین علیه السلام فرمود که از نسل ما او از نسل فاطمه الزهرا سلام الله علیها دجال به دنیا میاد. دجالین نه دجالین، دجال ها به دنیا میاد. خب این درباره کسانی که واقعا سید هستند. درسته؟ آن چیزی که ارزش هست در مذهب شیعه در نزد ائمه طاهرین علیهم السلام مؤمنه، ایمان و تشیع هست و این خیلی درجهش بالا هست. در بین عوام الناس یک سلسله روایات و احادیثی راجع به سید بودن مشهور شده، حتی در بین علما، اینا هیچ اساس و ریشه ای ندارد و اون احادیث یا یک معنای دیگر دارد یا اصلا اونا احادیثی است که در هیچ کتاب معتبری نیست و اونا مشهور شده بین مردم و عده‌ای از مردم به خاطر یا بعضی از احادیثی که اصلا دروغه، اصلا حدیث نیست، بین مردم مشهور کردن. لذا قضیه حل شده ایه. اگر کسی هم میخواد صحبت بکنه من اینجا حاضرم، بیاد اینجا صحبت کنه، حرف بزنه. خدا خیرت بده برادر. خدا حافظ شما. خدا خیرتون. سلامت باشید. یک سوال دیگه هم داشتم اگه سرتون وقت است. یک سوال بکن، سوال اگه مهمه اگر است یک سوال دیگر بکن. باشه. امین سادات به کسایی گفته میشه که از بنی فاطمه علیه السلام باشه یا که امین خیلی مهم بود. لفظ سید کدام چیز شرعی نیه، کدام اصطلاح شرعی نیست. آنچه که در شریعت کلمه هاشمی شرعیه، یعنی اون کسی که از قبیله بنی هاشم باشه یا فاطمی یا علوی، اینها کلمه‌ای که در حدیث آمده. لفظ سید ای کدام کلام شرعی نیست. شما شرعا شما میتونید خودت را سید بکنید. شما از فردا اسم پسرت را سید بگذار، سید فلانی، او کدام حرمتی نداره. این اصلا این واژه در بین مردم مشهور شده که سید فقط به یک خاندان، کسانی که از نسل هاشم باشه به اونا سید میگوین. درسته؟ یا کسانی که فقط از نسل امیرالمؤمنین علیه السلام باشه سید میگوین. خب حالا این تعریفاش فرق میکنه، در بعضی جا رواج‌ها فرق میکنه دیگه. در ایران کسانی که مثلا از نسل جعفر طیار باشه به اونا سید میگوین، از نسل علی علیه السلام باشه ولو فاطمی نباشه سید میگوین، در بعضی جا به او سید نمیگوین. خلاصه این رواج‌های مردمه. این کدام اصطلاح شرعی، عنوان شرعی نیست. این